گوهرشاد یکی از زنان با حجاب بوده که همیشه نقاب به صورت داشته و خیلی هم مذهبی بود. او میخواست در کنار حرم امام رضا علیه السلام مسجدی بنا کند. به همه کارگران و معماران اعلام کرد دستمزد شما را 2 برابر میدهم، ولی شرطش این است که فقط با وضو کار کنید و در حال کار با یکدیگر مجادله و بدزبانی نکنید و با احترام رفتار کنید. اخلاق اسلامی را رعایت و خدا را یاد کنید. او به کسانی که به وسیله حیوانات مصالح و بار به محل مسجد می آوردن علاوه بر دستور قبلی گفت سر راه حیوانات آب و علوفه قرار دهید و این زبان بسته ها را نزنید و بگذارید هر کجا که تشنه و گرسنه بودن آب و علف بخورند. بر آنها بار سنگین نزنید و آنها را اذیت نکنید. من مزد شما را 2 برابر می دهم. گوهرشاد هر روز به سرکشی کارگران به مسجد می رفت. روزی طبق معمول برای سرکشی کار به محل مسجد رفت. در اثر باد مقنعه و حجاب او کمی کنار رفت و یک کارگر جوان چهره او را دید. عشق گوهرشاد صبر و طاقت از او رو بود تا آنجا که بیمار شد و بیماری او را به مرگ نزدیک کرد. چند روزی بود که به سر کار نمی رفت و گوهرشاد حال او را جویا شد. به او خبر دادند جوان بیمار شده، لذا به عیادت او رفت. چند روز گذشت و روز به روز حال جوان بدتر می شد. مادرش که احتمال از دست رفتن فرزند را جدی دید تصمیم گرفت جریان را به گوش ملکه گوهرشاد برساند و گفت اگر جان خودم را هم از دست بدهم مهم نیست. او موضوع را به گوهرشاد گفت و منتظر عکس العمل گوهرشاد بود. ملکه بعد از شنیدن این حرف با خوشرویی گفت این که مهم نیست، چرا زودتر به من نگفتید تا از ناراحتی یک بنده خدا جلوگیری کنیم؟ و به مادرش گفت برو به پسرت بگو من برای ازدواج با تو آماده هستم، ولی قبل از آن باید 2 کار صورت بگیرد. یکی این که مهر من 40 روز اعتکاف توست در این مسجد تازه ساز. اگر قبول داری به مسجد برو و تا 40 روز فقط نماز و عبادت خدای را به جای آور. و شرط دیگر این است که بعد از آماده شدن تو من باید از شوهرم طلاق بگیرم. حال اگر تو شرط را میپذیری کار خود را شروع کن. جوان عاشق وقتی پیغام گوهرشاد را شنید از این مژده درمان شد و گفت 40 روز که چیزی نیست، اگر 40 سال هم بگویی حاضرم. جوان رفت و مشغول نماز در مسجد شد به امید اینکه پاداش نمازهایش ازدواج و وصال همسری زیبا به نام گوهرشاد باشد. روز 40 گوهرشاد قاصدی فرستاد تا از حال جوان خبر بگیرد تا اگر آماده است او هم آماده طلاق باشد. قاصد به جوان گفت فردا 40 روز تو تمام می شود و ملکه منتظر است تا اگر تو آماده هستی او هم شرط خود را انجام دهد. جوان عاشق که ابتدا به عشق گوهرشاد به نماز پرداخته و حالا پس از 40 روز حلاوت نماز کام او را شیرین کرده بود جواب داد به گوهرشاد خانم بگویید اولا از شما ممنونم و دوم اینکه من دیگر نیازی به ازدواج با شما ندارم. قاصد گفت منظورت چیست؟ مگر تو عاشق گوهرشاد نبودی؟ جوان گفت آن وقت که عشق گوهرشاد من را بیمار و بیتاب کرد هنوز با معشوق حقیقی آشنا نشده بودم، ولی اکنون دلم به عشق خدا میتابد و جز او معشوقی نمیخواهم. من با خدا مأنوس شدم و فقط با او آرام میگیرم. اما از گوهرشاد هم ممنون هستم که مرا با خداوند آشنا کرد و او باعث شد تا معشوق حقیقی را پیدا کنم. و آن جوان شد اولین پیش نماز مسجد گوهرشاد و کم کم مطالعات و درسش را ادامه داد و شد فقیه کامل. و او کسی نیست جز آیت الله شیخ محمد صادق همدانی. گوهرشاد خانوم همسر شاهرخ میرزا و عروس امیر تیمور گورکانی سازنده مسجد معروف گوهرشاد مشهد است.